مرحمت. ممکن؟ چرا نه؟ بیایید. من منتظر شما بودم. نشستن ممکن؟ میبخشید. مرحمت شنید. تشکر. حال احوالتان؟ رحمت بد نه. میبخشید. رسمتان را آوردید؟ آوردم؟ یک تا نه، 5-6 تا آوردم. خیر خودتون یگون تاش رو انتخاب کرده میگیرید. یکیش از دیگرش خوشروتر. نقص. این رسو در دست من میماند تا چاپ شدن مقاله. شما مقابل نیستید؟ نه من راضی. خب اکنون درباره خودتان نقل کنید. درباره خودم؟ در همین خانه من زندگی میکنم. آشیانه دویم؟ اگر وقتتان باشد یک قهوه مرحمت. میبخشید یکم وقتی دیگر میدارم. امروز نبادار هستم. قریب بود فراموش کن. برادرم توی دارد. عروس میاریم. مرحمت به توی. روزی 22 البته میایی. خیر نباشه شما. سلام آچه. سلام جانی آچه. شنازه اینجا بیا. اینجا بیا. وای کی بود؟ وای کی بود؟ آچه دخترم. یک شناسم. چه شناسد؟ پرسش سر شد. گوش کن شهنازه. باز با یگان راهی. آن همین آدمی گفتگیتون آدمی خوب بابره. وای کلون سال نیست؟ یگان جوانترش را یافته نتوانستی؟ اینش کاری من. کسی رو که خواهم انتخاب میکنم. بید مونید و چه من مانده شدم. خیر ایستا.
شیرین صدا، شیرین لب و شیرین دهن، شیر و شکرهای تو را پیوند کردم با سخن، شیر و شکرهای تو را پیوند کردم با سخن. شیرین تر از شیر و شکر، شیرین تر چون نیشکر، شیرین تر از شیر و شکر، شیرین تر چون نیشکر، پیچیده با آزادگی در اطلسی شام و سحر، پیچیده با آزادگی در اطلسی شام و سحر. شیرین ادا شیرین صدا، شیرین لب و شیرین دهن، شیرین ادا شیرین صدا، شیرین لب و شیرین دهن، شیر و شکر. شانوزه حاضر روچه جان. مقاله ناظمیت را خواندم. مقاله خوب نوشته است. آدمی با عقل می نماید. کدام ناظمی؟ چی خیل مقاله؟ خودت را به نادانی نزن. ناظمی تو را در نظر دارم. هرچند که وی مناسب تو نیست، ولی آدم میفهمیدگی می نماید. بگو او را دعوت کن. من با او صحبت کردن میخواهم. میخواهم شنود شوم. مدامی که شما معقول نشد، من هم از بهرش میبرایم. چی خیل؟ من همین خیل. آدمی زیرترش را میابم. یک چشمکی زنم 100 کس دویده میآید. احمقی را بس کن دختر. خودی پگاه او را دعوت میکنی. در همین جا قبول میکنیم. فهمو؟ اینه بین. او رو در خوشرویی به مثل، در آداب، در رقص به همتا گفته به آسمان برآورده است. ای سری سختی من، ای بی خودم این پریزاد را. ای وای، گفتند که نوش را خوردی، از نیش اندیشه نما.
رستم تشویش نکش. از این طرف من خودم میرم. اوه سلام. سلام، سلام شهنازه بانو. خوش آمدید. چه حال دارید؟ بد نیم، مرحمت. این بستان سرای شخصی شما؟ بله. جایی خیلی زیبا بوده است. چقدر جای زیبا. معقول شد. باور کنید من این خیلی منظره زیبا را بار اول میبینم. مرحمت. این چیست؟ بچه مناسبه؟ برای خدمتتان. نفهمیدم. برای که خدمت؟ برای مقاله. برای مقاله؟ شهنازه شما ارزنده همه گونه ستایش هستید. واه، مرحمت گذارید. مرحمت. ایسید. شهنازه رحمت. از اینش؟ نه. ما در اینجا تنهاییم؟ مادرم می آیند. من میترسم برای چی؟ یکی من با اون کس معقول نشوم. خیر بچه، دنیا چپه می شود. می از این بدتر میشه. اینطور نگید. اگر من میتوانستم به هر یک قطره باران نام نیکوی تو میدادم که چون گل از زمین هر بار با رنگ دیگر خیزی. های چقدر زیبا. با این شما چی گفتنی؟ معنایش من شما را دوست می‌دارم. دوست می‌دارید؟ از دل و جان. شما از اطرافیون، از زن و فرزند، از نزدیکانتون نمی‌ترسید؟ شهنازه من فقط از خودت میترسم. مهمش تو راضی باشی. من از هیچ کس پروا ندارم. باور کن از هیچ کس. تو مرا نمیدانی. من ناظمی. کتابم چاپ شد. مقاله هایم در گزیته های مرکزی چاپ می شوند. همه حرمت می کنند. شکر خدا آبرو دارم. دوستم می دارند. با چی در کار؟ برای تو. برای شما.
اومدی؟ آمدم. در کجا بودی؟ در کار. با من آقای خبر رسوندن که در کجا میگردی؟ در پیشی رخصت بودی؟ راه پیشی آقای راه که افتادم نبینم نست و نابود شم. راه گفتم. تو این خیلی نگو. چی؟ میگویم فهمیدی میگویم. خاله هیجولار شهنازه رو ندیده؟ تو این چی دی دختران؟ آپای خواهر بوده تو. با حالی تو میخندیدم. من حیرانم. چشمون میدونستی؟ من دخترم غیر از روزی مردنم دیگر همه چیز رو میدونم. این شهنازه و شوهری تو که ها باز مزه خورکن. این نازمی مرد هم از شهنازه خلاص شدن نمیتونه. سلام اپا. سلام میدی؟ نغز میکنی. سلام ته. سزایت همین گو. چی گپ شده است اپا؟ نمیدونی؟ خونم ویران شد. بچه کن به پدر موندم. باز میگویی که چی گپ شد؟ بس کنیدی. چی؟ اینجا بیا؟ باز میدونی من که چی کنم؟ برادر خواهم خواستم بپرتم. شوی مردم هم میگیرن و با میگشی بس کن. یا من یا زنت. من دیگر سیر و پنهان کردنی نیستم. شرمنده بیابروی میشوی. حیاتم رو سیختی. فریب دادی.